سلام عزیزانم. تا حالا فکر کردید که بابا نوئل واقعاً کیه؟ چرا این پیرمرد مهربون که لباس قرمز میپوشه و سوار سورتمه میشه هر سال تو شب کریسمس به خونه ها سر میزنه؟ ماجرای بابا نوئل فقط به این قصه های کودکانه ختم نمیشه. تو این ویدئو میخوایم رمز و راز این شخصیت محبوب رو از دل تاریخ بیرون بکشیم و ببینیم اصلاً چرا به وجود اومد و آیا واقعاً وجود داره؟ اگه آماده اید با من بیایید تا این سفر شگفت انگیز رو شروع کنیم. بیاییم بپردازیم به ریشه های تاریخی بابا نوئل. داستان بابا نوئل از کجا شروع شد؟ برای پاسخ به این سوال باید به حدود 1700 سال پیش برگردیم، به زمانی که یک کشیش مسیحی به نام سنت نیکولاس در آسیای کوچک یعنی ترکیه امروزی زندگی می‌کرد. سنت نیکولاس که در شهر بندری مایرا به دنیا اومده بود، به دلیل سخاوت و کمک‌هاش به فقرا و مستمندان شهرت داشت. نیکولاس حامی فقرا و کودکانه. یکی از معروفترین داستان‌های اون مربوط به کمک مخفیانش به 3 دختر فقیره. این دخترها به دلیل نداشتن جهیزیه نمیتونستن ازدواج کنن و احتمال داشت به بردگی فروخته بشن. نیکولاس شبانه کیسه هایی پر از طلا رو از پنجره به توی خونه اونها میندازه تا به اونها کمک بکنه. این داستان نه تنها نشون دهنده سخاوت اونه، بلکه منبع اصلی الهام بابا نوئل برای هدیه دادنه. چگونه نیکولاس به قدیس تبدیل شد؟ پس از مرگ نیکولاس در سال 343 میلادی او به عنوان یک قدیس در کلیسای مسیحی مورد احترام قرار گرفت. روز 6 دسامبر سالگرد مرگ اونه و به عنوان روز سنت نیکولاس جشن گرفته میشد. در این روز مردم به کودکان هدیه میدادند و سنت به مرور زمان در اروپا گسترش یافت. تکامل بابا نوئل از سنت نیکولاس تا امروز. بابا نوئل امروزی که ما میشناسیم مسیری طولانی رو طی کرده تا به این شکل برسه. اروپای قرون وسطا تکامل یک سنت نیکولاس. در قرون وسطا داستان‌های مربوط به سنت نیکولاس با فرهنگ‌های محلی ترکیب شد. در برخی کشورها مانند هلند او به عنوان سینترکلاس شناخته میشه. هلندی‌ها معتقد بودند که سینترکلاس هر سال در دسامبر از اسپانیا میاد و به کودکان هدیه میده. در قرن 17 مهاجران هلندی سینترکلاس رو به آمریکا آوردن، اما شخصیت بابا نوئل به شکل مدرن خودش در قرن 19 شکل گرفت. در سال 1823 شاعری آمریکایی به نام کلمنت کلارمور شعری به نام A Visit from St. Nicholas نوشت که امروز با نام The Night Before Christmas شناخته میشه. در این شعر بابا نوئل به شکل یک پیرمرد چاق با لباس قرمز و سورتمه‌ای که گوزنهای شمالی اون رو میکشند توصیف شد. حالا برسیم به تبلیغات و نقش کوکاکولا در محبوبیت بابا نوئل. در دهه 1930 شرکت کوکاکولا از تصویر بابا نوئل در کمپین‌های تبلیغاتی خودش استفاده کرد. طراحی این بابا نوئل با لباس قرمز روشن و ریش سفید توسط هنرمندی به نام هادون ساند بلوم انجام شد و به سرعت به نماد جهانی بابا نوئل تبدیل شد. بابا نوئل چیزی فراتر از یک شخصیت افسانه‌ایه. او نمادی از عشق، سخاوت و شادیه. هدیه دادن نمادی از محبت و اتحاده. یکی از مهمترین ویژگی‌های بابا نوئل هدیه دادن به کودکانه. این سنت از داستان‌های سنت نیکولاس گرفته شده، اما در دنیای مدرن معنای جدیدی پیدا کرده.
بابا نوئل به ما یادآوری میکنه که در دنیایی پر از استرس و نگرانی مهمه که برای دیگران وقت بذاریم و شادی رو به اشتراک بذاریم. بابا نوئل نماد این ایده است که هر کسی میتونه یک قهرمان باشه. اون یادآوری میکنه که کارهای کوچیک مانند دادن هدیه‌ای به یک کودک یا انجام یک عمل مهربانانه میتونه تأثیر بزرگی در زندگی دیگران داشته باشه. حالا میپردازیم به بابا نوئل در فرهنگ‌های مختلف جهان. جالبه بدونید که شخصیت بابا نوئل فقط در فرهنگ غربی وجود نداره. نسخه‌های مختلفی از اون در سراسر جهان به وجود اومده. در روسیه به نام پدر بزرگ یخ معروفه. در روسیه پدر بزرگ یخ نقش مشابهی با بابا نوئل داره و اون لباس آبی میپوشه و همراه با نوش دوشیزه برف در شب سال نو به کودکان هدیه میده. در آلمان و اتریش به نام کریسمس کایند معروف شده. در آلمان و اتریش شخصیت کریسمس کایند که معمولاً به شکل یک فرشته تصور میشه هدایا رو به کودکان تحویل میده. در کشورهای اسکاندیناوی به نام یول تامتن شناخته میشه. در کشورهای اسکاندیناوی مانند سوئد و نروژ یول تامتن که یک موجود افسانه‌ای شبیه به یک کوتوله است نقش بابا نوئل رو ایفا میکنه. حالا میرسیم به این موضوع که آیا بابا نوئل واقعیه یا نه؟ یکی از پرسش‌های رایج در مورد بابا نوئل اینه که آیا اون واقعاً وجود داره؟ پاسخ به این سوال به نگرش و باور شما بستگی داره. بابا نوئل ممکنه یک شخصیت خیالی باشه اما پیام اون واقعیه. اون نمادی از مهربانی، سخاوت و امیده و این ارزش‌ها چیزی است که همه ما میتونیم در زندگی خودمون اجرا کنیم. جالبه بدونید که سازمان دفاع هوافضای آمریکای شمالی به نام نوراد هر ساله در شب کریسمس مسیر حرکت بابا نوئل رو در سراسر جهان ردیابی میکنه. این برنامه که در سال 1955 آغاز شد به کودکان این امکان رو میده که باور کنن بابا نوئل واقعاً وجود داره. حالا تأثیر بابا نوئل رو بر اقتصاد و جامعه ببینیم. بابا نوئل نه تنها در فرهنگ بلکه در اقتصاد نیز نقش مهمی داره. کریسمس فصلی برای خرید و هدیه دادنه. فصل کریسمس یکی از پررونق‌ترین دوره‌ها برای اقتصاد جهانیه. فروشگاه‌ها، برندها و شرکت‌های تبلیغاتی از نماد بابا نوئل برای جذب مشتریان خودشون استفاده می‌کنن. بابا نوئل ایجاد حس همبستگی در جامعه رو به وجود میاره. بابا نوئل به عنوان نمادی از سخاوت و شادی مردم رو به هم نزدیکتر میکنه. این فصل زمانیه که خانواده ها دور هم جمع میشن و افراد به همدیگه کمک میکنن. حالا بیایم به یک جمع‌بندی و نتیجه مفیدی برسیم. بابا نوئل بیشتر از یک افسانه است. بابا نوئل شاید یک شخصیت خیالی باشه اما پیام اون واقعیه. او به ما یادآوری میکنه که در هر فصلی از سال میتونیم برای دیگران شادی بیاریم و با مهربانی دنیا رو جای بهتری بکنیم. عزیزانم، نظر شما درباره بابا نوئل چیه؟ آیا باور دارید که اون واقعاً وجود داره یا فقط یک سمبوله؟ نظرتون رو تو کامنت ها برامون بنویسید و حتما این ویدیو رو لایک کنید و برای دوستان خودتون هم ارسالش بکنید. و اگه تا الان کانال ما رو سابسکرایب نکردید لطفاً کانالمون رو سابسکرایب کنید و به دیگران هم پیشنهاد بدین تا اونها هم از داستان شگفت انگیز بابا نوئل لذت ببرند. پس تا ویدئوی بعد، بدرود.